شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهبافت. امروز در خدمتتونم با آموزش یک کار بسیار جذاب و زیبای موتیفی دیگه. قرار هست با هم دیگه این کار زیبا رو ببافیم که شما میتونید از اون به عنوان دستگیر زیر بشقابی در سایزهای بزرگتر رومیزی با نخهای ضخیم‌تر به عنوان فرشینه استفاده کنی یا حتی به عنوان شال مبل استفاده کنی. کار فوق‌العاده جذاب و زیبایی هستش که من اونو توی 2 رنگ بافتم. این کارمون از 3 موتیف در اون استفاده شده. موتیف شماره 1 موتیف گل رز هست، موتیف شماره 2 موتیف مربع مادر بزرگ و موتیف 3 گوش یا مثلثی، اون هم مدل موتیف مادر بزرگ بافته شده که همه این آموزش ها رو با هم داریم و به اضافه اتصال کارها و حاشیه بسیار زیبای این کار زیبامون. این کاری که من بافتم این با کانوای آکریل تاب و قلاب شماره 2.5 بافت زدم که قطر این کار برای من 27 سانتی متر شده. حالا شما نختون خوب تغییر پیدا کنه و قلاب بزرگتر، قطعا کار بزرگتری رو هم خواهید داشت. یه نکته ای رو هم اینجا دوستان بهتون بگم، شما میتونید در این بافت به جای موتیف گل رز از هر نوع موتیف دیگه‌ای که توی پیج هم زیاد هست میتونید استفاده کنید. موتیف آفتاب گردون یا هر نوع موتیفای کوچیک دیگه‌ای که به صورت مینی بافته شده میتونید استفاده کنید، ولی به نظرم موتیف گل رز خودش یک جذابیت دیگه‌ای داره. بریم با هم دیگه این آموزش بسیار زیبا رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنی و سابسکرایب هم یادتون نره و لطفاً ویدیوها رو فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. خب برای این کارمون ما باید در این اندازه‌ای که من بافتم باید 4 تا موتیف گل رو ببافیم، یه دونه موتیف مربع احتیاج داریم و 4 تا از این مدل موتیف 3 گوش رو باید با هم بافت بزنیم. بریم این رو البته همونطور که گفتم این تعداد برای سایزی هستش که من دارم میبافم. حالا اگه بزرگتر خواستید خب تعداد موتیف های نیمه که همون هست، ولی میتونید موتیف ها رو کم و زیاد کنید. بریم با هم دیگه آموزش این کارهای زیبا رو داشته باشیم. برای شروع بافت میایم یک حلقه جادویی میزنیم و 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، 1 زنجیره برای فاصله. ادامه میدیم درون حلقه 1 پایه بلند، 1 زنجیره، 1 پایه بلند، 1 زنجیره فاصله. اون رو تکرار میکنم 11 مرتبه درون حلقه جادویی که با 4 تا زنجیره شروع رج روی هم بشه 12 تا پایه بلند و 12 تا فضای تک زنجیره‌ای. به این صورت من 12 تا پایه بلند بافتم، بینشون 1 زنجیره فاصله دادم. نخ حلقه رو میام میکشم. حالا ببینید این 4 تا زنجیره شروع رج هست، به این زنجیره ها کار ندارم، میام روی اولین پایه بلندی که بافته بودم 1 پایه بست میزنم به این صورت. 2 زنجیره میزنم برای شروع رج بعدی. حالا ببینید اینجا این پایه‌ای هست که من الان اومدم روش بست زدم، درسته؟ حالا بافت رو میخوام بیام ابتدا قلاب رو از اینجا وارد کنم، بیام توی فضای بعدی بین این دوتا اینجا بافت انجام بدم. خب پس قلاب رو به این صورت وارد میکنم، 1 پایه کوتاه میبافم، 1 زنجیره. این اولیش هست که فقط به این شکل بافته میشه. فضای بعدی میشه پایه بعد، از درون مرکز حلقه قلاب رو به این صورت وارد میکنم، 1 پایه بلند میبافم که رو هم شد 2 تا پایه. ما این رو تکرار میکنیم، باید همون 12 تا پایه رو داشته باشیم. باز تکرارش میکنم، 1 پایه بلند، ادامه میدم، 1 پایه بلند، اون رو تکرارش میکنم تا 12 تا پایه بلند به این صورت من داشته باشم. ببینید به این صورت من الان 11 تا رو بافتم، آخریش درست این ابتدای باف میفته. دقت کنید که جا نمونه. 12می رو هم به همین صورت بافت میزنم، نه حلقه رو کامل میکشم و کیپش میکنم. خب حالا اینجا میام نخ رو کاتش میکنم و میخوام بست بزنم.
ببینید میام ابتدای بافتم توی همین رج میشمارم پایه ها رو از یک کوتاه یک زنجیره 1 2 3 اینجا قلاب رو از پشت وارد میکنم روی پایه چهارم میفته. خب به این صورت نخ حلقه رو میگیرم و اون رو میارم پشت بافتم و حالا اینجا آزادش میکنم. این به این صورت حالت رول شده پیچ شده برای ابتدای مرکز گلمون هست. خب و دوباره نخ اضافه رو میبرم پشت بافتم و اون رو پنهونش میکنم. ای بابا. خب به این صورت این شکل کارمون هست. نخ‌ها رو میپیچونیم، میتونیم دوتا رو به هم گره بزنیم و تمیزکاری بافت رو انجام بدیم. خب برای شروع رج بعدی باز هم با همین رنگ کار رو ادامه میدم. ببینید من میام توی یک فضا قبل از این قسمت نخ رو اینجا میام وصلش میکنم. البته از هر جایی میشه وصل کرد. من میخوام بهتون نشون بدم که باید زیر این قسمت هم بافت بزنیم. 1 2 زنجیره میزنم، همونجا میام 2 تا پایه بلند میبافم توی همون فضای ابتدایی. 1 زنجیره میزنم، میام فضای بعدی. ببینید فضای بعدی درست زیر این 2 تا زنجیره هست. این رو جا نندازید. 2 تا پایه بلند هم توی این فضا میبافم، 2 زنجیره میزنم توی همون فضا، 1 پایه بست. به این صورت من یک گلبرگ رو بافت زدم. یک گلبرگ رو توی 2 تا فضا میبافیم و کامل میکنیم. با یک بست وارد فضای زنجیره‌ای بعدی میشم، 2 زنجیره میزنم، همونجا 2 تا پایه کوتاه میبافم، 1 زنجیره برای فاصله، میام توی پایه بعد توی فضاش 2 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم و توی همون فضا 1 پایه بست. به این صورت این گلبرگ دوم. اون رو تکرار میکنم. در نهایت ما باید 6 تا از این گلبرگ ها رو بافته باشیم. کامل میکنم. خب رج رو که به آخر رسوندم، میام توی اولین فضایی که بافت رو شروع کردم رو گلبرگ اول، اونجا 1 پایه بست میزنم. حالا برای شروع رج بعد میام از توی این فضای تک زنجیره‌ای که بین این 2 تا قسمت بافته بودم قلاب رو از پشت به این صورت وارد میکنم و میبرم پشت بافت، 1 پایه بست میزنم و 4 تا زنجیره اینجا میبافم. ما تو این رج میخوایم یک فضاهایی رو ایجاد کنیم برای رج بعدی. میام روی گلبرگ بعدی باز از فضای تک زنجیره‌ای به این صورت قلاب رو وارد میکنم، پشت بافت میبرم، 1 پایه بست، 4 تا زنجیره میزنم و ادامه میدم. گلبرگ بعدی از فضای تک زنجیره‌ای به پشت میبرم، 1 پایه بست میزنم و 4 تا زنجیره این الگو رو ادامه میدم. به آخر رج که رسیدم 4 تا زنجیره زدم و روی پایه بستی که ابتدا زده بودم 1 پایه بست میزنم، 1 زنجیره میزنم. اینجا دیگه نخ رو کاتش میکنم. به این صورت این پشت بافتمون هستش. ببینید 1 2 3 4 5 6 تا فضای 4 زنجیره‌ای دارم. خب برای شروع رج بعدی با رنگ بعدی کار رو ادامه میدیم. از یکی از فضاهای زنجیره‌ای وارد میشیم و اینجا نخ رو وصلش میکنیم، 2 تا زنجیره میزنیم. نخهای اضافتون رو هم با خودتون همراه کنید و همینجا میام 2 تا پایه بلند میبافم و 2 بار نخ سر قلاب توی همون فضا 1 پایه دوبل میبافم. به این صورت 1 زنجیره میزنم، 2 بار نخ سر قلاب توی همون فضا ابتدا 1 پایه دوبل، همونجا 2 تا پایه بلند میبافم و 3 زنجیره 2 زنجیره میزنم، میام توی همون فضا
یک پایه بست میزنم. به این صورت ما یک گلبرگ رو بافتیم. ادامه میدم. با یک بست وارد فضای زنجیره بعدی میشم. 2 زنجیره میزنم. همونجا 2 تا پایه بلند میبافم و در ادامه یک پایه دوبل توی همون فضا، یک زنجیره تکرارش میکنم همونجا، یک پایه دوبل میبافم و ادامه میدم. 2 تا پایه بلند، 2 زنجیره، یک بست درون همون فضا. وارد فضای زنجیره‌ای با یک بست میشم. 2 زنجیره میزنم و این الگو رو تکرارش میکنم. ما 2 تا گلبرگ رو به این صورت بافت زدیم. در نهایت باید 6 تا گلبرگ رو بافت بزنیم. رج رو که به انتها رسوندم، به این صورت ما 6 تا گلبرگ رو بافتیم. یک بست هم میام توی اولین فضای زنجیره‌ای میبافم که گلبرگ اول رو زدیم و یک زنجیره میزنم اینجا. دیگه نخ رو کاتش میکنم. به این صورت این میشه شکل بافتمون تا به اینجای کار. برای شروع رج بعدی میخوایم این برگ ها رو اینجا بافت بزنیم. پس یک نخ دارم روی قلابم، میام از فضای تک زنجیره‌ای یکی از گلبرگ ها قلاب رو از پشت کار وارد میکنم. به این صورت میچرخونم، به پشت میبرم، یک پایه کوتاه میبافم و 3 زنجیره میزنم. حالا ما بین اتصال این 2 تا گلبرگ، این قسمت که اینجا رو داریم توی همین همرنگش، 2 تا نخ رو اینجا میگیرم و به صورت کشیده 3 تا پایه بلند نیمه میبافم. به این صورت میخوام یک خوشه ببافم. همه نخ ها رو با هم به این شکل یکی میکنم، 3 زنجیره میزنم و الگو رو تکرار میکنم. میام روی گلبرگ بعدی از فضای تک زنجیره بین پای دوبل ها قلاب رو به این صورت وارد میکنم، به پشت میبرم، یک پایه کوتاه، 3 زنجیره و بین اتصال این 2 تا گلبرگ اینجا نخ میگیرم، با 3 تا پایه بلند نیمه یک خوشه میبافم. به این صورت همه رو با هم یکی میکنم و 3 زنجیره میزنم. این الگو رو باید تکرار کنیم. گلبرگ بعدی ابتدا یک پایه کوتاه، 3 زنجیره و میام این قسمت با 3 تا پای بلند نیمه یک خوشه میبافم و این الگو رو دور تا دور کارم تکرارش میکنم. به آخر رج که رسیدم 3 زنجیره زدم، میام روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودم یک پایه بست میزنم، یک زنجیره، اینجا نخم رو کاتش میکنم به این صورت. حالا میخوایم کارمون رو تبدیلش کنیم به یک موتیف مربع. از رنگی که قرار هست زمینه کارتون بشه، من آبی کم رنگ استفاده میکنم. یک گره سر قلاب داریم، یک گره میزنم روی نخم و بافت رو میام شروع میکنم به این صورت از فضای زنجیره‌ای و 1 2 3 4 زنجیره میزنم معادل یک پایه دوبل. همونجا 2 تا پایه دوبل دیگه میبافم. گوشه بافتمون رو دارم شکل میدم، اولین گوشه به این صورت و 2 زنجیره میزنم. ادامه میدم، همونجا 3 تا پایه دوبل دیگه میبافم توی همون فضا. به این صورت میام در فضای زنجیره‌ای بعدی 3 پایه بلند میبافم. فضای زنجیره‌ای بعد تکرار میکنم، 3 پایه بلند میبافم و فضای بعدی میشه گوشه دوم کارم. پس میام توی این فضا 3 تا پایه دوبل، 2 زنجیره،
3 پایه دوبل رو تکرارش میکنم. به این صورت 2 زنجیره فاصله میدم و توی همین فضا 3 تا پایه دوبل دیگه میبافم. به این شکل ببینید ما الان 2 تا گوشه بافتمون رو کامل کردیم. دیگه الگو تکرار هست. توی 2 تا فضای بعد هر کدوم 3 تا پایه بلند میبافم. این اولین فضا. فضای دوم هم 3 پایه بلند میبافم. به فضای بعد که رسیدم میشه گوشه بافتم. به همین صورت گوشه رو تکرار میکنم با 3 تا پایه دوبل، 2 زنجیره، 3 پایه دوبل و به این شکل الگو رو کامل میکنم. به آخر رج که رسیدیم من به این صورت کامل کردم گوشه های بافتم رو. به این بست میزنیم روی زنجیره 4 شروع رج و اینجا نخ رو کاتش میکنیم، میبریم پشت بافت و تمیزکاریش رو در واقع انجام میدیم. خب به این صورت این میشه شکل یکی از گل هایی که بافتیم. میتونید با دست خوب مرتب کنید گلبرگ ها رو، به رو بیارید به این صورت. خب از مدل کاری که من میبافم باید 4 تا از این مدل گل ها رو بافت بزنیم و میریم سراغ موتیف مادر بزرگ. برای شروع بافت برای موتیف مادر بزرگ باز هم یک حلقه جادویی میزنیم. 3 زنجیر به عنوان اولین پایه بلند، همونجا 2 تا پایه بلند دیگه میبافم که رو هم بشه 3 پایه بلند. 2 زنجیره میزنم توی همون فضا این الگو رو تکرار میکنم. 3 پایه بلند به فاصله 2 زنجیره. این الگو رو 2 بار دیگه تکرار میکنم تا در کل بشه 4 بار. به این صورت 4 مرتبه الگو تکرار شد. بعد از دسته آخر 2 تا زنجیره میزنم، نخ حلقه رو میکشم و میان بست میزنم روی زنجیره 3 شروع رج. حالا برای شروع رج بعدی به این صورت باز هم با همین رنگ ادامه میدم. با 3 تا پایه بسته دیگه کار رو میرسونم به فضای زنجیره‌ای. توی این فضا 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند، همونجا 2 تا پایه بلند دیگه میبافم. 2 زنجیره میزنم توی همین فضا، 2 پایه بلند 3 پایه بلند بافت میزنم. میام توی گوشه بعدی تکرار میکنم. 3 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 3 پایه بلند میبافم به این صورت و وارد 2 تا فضای بعدی میشم. این الگو رو کامل میکنم. به آخر رج که رسیدم بست میزنم روی زنجیره 3 شروع رج و 1 زنجیره میزنم اینجا، نخ رو کاتش میکنم. دیگه رنگ بندی توی این موتیف سلیقه‌ای هست. شما میتونید هر رج رو حتی با یک رنگ باف بزنید و تغییر رنگ داشته باشید. دیگه اون دل بخواه هست. خب به این صورت من با رنگ زمینه بافت رو ادامه میدم، با رنگی که زمینه موتیف ها رو بافتم. به این صورت یک گره میزنم. ابتدا بافت رو از فضای زنجیره‌ای شروع میکنم. 3 تا زنجیره همونجا تکرار میکنم. 2 تا پایه بلند، بافت گوشه هست. 2 زنجیره میزنم و توی همون فضا یک بار دیگه تکرار میکنم. 3 تا پایه بلند. حالا وارد فضای بین این 2 تا میشم و من زنجیره نمیزنم چون در آخر باید دونه های این موتیف با این موتیفمون برابری کنه. پس 3 تا پایه بلند میبافم. در فضای زنجیره گوشه بافت رو تکرار میکنم با 3 پایه بلند، 2 زنجیره و همونجا 3 پایه بلند دیگه بافت میزنم.
وارد فضای بین دو تا دسته بعدی میشم، تکرار میکنم، 3 تا پایه بلند میبافم. الگو رو تکرار میکنم به همین روش. اون رو کامل میکنم. در آخر رج بست میزنم روی زنجیره سوم شروع رج و این رجی رو که الان بافتیم یک بار دیگه تکرار میکنم با پایه بست. 3 تا پایه بست وارد فضای زنجیره گوشه میشم، 3 زنجیره معادل 1 پایه بلند و توی همین فضا 2 تا پایه بلند دیگه بافت میزنم. 2 زنجیره میزنم، همونجا تکرارش میکنم، 3 تا پایه بلند میبافم، فضای بین دو تا دسته بعد 3 پایه بلند، فضای بعدی هم 3 پایه بلند میبافم و به فضای زنجیره بعد که گوشه هست برسم، بافت گوشه رو تکرار میکنم و به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدم. خب به این صورت من بست زدم، در آخر نخ رو قطع کردم. طبق الگوی من یه دونه از این موتیف های مادر بزرگ کامل احتیاج داریم، 4 تا موتیف گل. حالا میخوایم بریم با هم دیگه موتیف سگوش یا موتیف نیمه رو باید ببافیم که از این مدل 4 تا احتیاج داریم. برای شروع بافتمون ابتدا میایم یک گره سر قلاب داریم، 4 تا زنجیره میزنم و میام بست میزنم درون اولین زنجیره‌ای که زده بودم و به این ترتیب اینجا یک حلقه تشکیل دادم. 3 زنجیره میزنم برابر با یک پایه بلند، 2 زنجیره معادل 1 برای فاصله، پس شد 5 تا زنجیره در ابتدا. میام درون حلقه، این گوشه اولمون هست که بافتیم، 3 تا پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم، این گوشه دوم هست و همونجا تکرار میکنم، 3 تا پایه بلند میبافم و در ادامه 2 زنجیره میزنم، این میشه گوشه سوم، همینجا یک پایه بلند میبافم. به این صورت با همین رنگ ادامه میدم، کار رو میچرخونم به پشت و میام توی همین فضای 2 زنجیره آخر یک پایه بست میزنم، 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، 2 زنجیره برای فاصله. توی همین فضا ادامه میدم، 3 تا پایه بلند میبافم. به این صورت بدون زنجیره‌ای بزنم وارد فضای 2 زنجیره بعدی میشم و تکرار میکنم، این گوشه دوم هست، 3 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 3 پایه بلند بافت میزنم. به این شکل میام توی فضای زنجیره بعدی که میشه فضای گوشه سوم، تکرار میکنم، 3 تا پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم، همونجا یک پایه بلند میبافم. من اینجا میخوام تغییر رنگ بدم، پس نخ رو اینجا کاتش میکنم و میام با رنگ بعدی که میشه رنگ زمینه بافتم کار رو ادامه میدم. یک گره میزنم به این صورت. خب بافت رو ادامه میدم از قسمت گوشه بافت، نخ اضافه رو هم با خودم همراه میکنم و باز هم 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، 2 زنجیره برای فاصله. توی همین فضا 3 تا پایه بلند میبافم. به این صورت بدون اینکه زنجیره بزنم فضای بین 2 تا دسته وارد میشم و 3 پایه بلند هم اینجا میبافم. بافت رو ادامه میدم، میام توی فضای گوشه بعد 3 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره، همونجا 3 پایه بلند رو تکرار میکنم. وارد فضای 2 تا دسته بعد میشم، ادامه میدم، 3 پایه
بلند میبافم. توی فضای گوشه آخر 3 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 1 پایه بلند میبافم. یک رج دیگه هم ادامه میدم با همین رنگ. همونطور که گفتم رنگ بندی سلیقه‌ای میتونید عوض کنید. یک بست درون فضا میشم، 3 زنجیره به عنوان پایه بلند، 2 زنجیره برای فاصله. توی همین فضا 3 پایه بلند میبافم. میام توی فضای بین 2 تا دسته بعد 3 پایه بلند رو تکرار میکنم. فضای بعدی ادامه میدم، 3 پایه بلند و فضای بعد میشه گوشه دوم. پس همون الگو رو ادامه میدیم با 3 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 3 پایه بلند. خب ببینید به این صورت و این قسمت هم درست مثل اینجا تکرار میکنم. فضای بعد و بعدش هر کدوم 3 تا پایه بلند میبافم. به این صورت من توی 2 تا فضای بعد هر کدوم 3 تا پایه بلند، توی گوشه آخر هم 3 پایه بلند بافتم و در ادامه 2 تا زنجیره میزنم، همونجا 1 پایه بلند میبافم، 1 زنجیره میزنم و نخ رو کاتش میکنم. به این صورت این موتیف 3 گوشی هست که با هم بافتیم و باید 4 تا از این مدل رو ما بافته باشیم. این موتیف هایی هستش که به این تعداد در این اندازه‌ای که من بافتم احتیاج داریم. اینها رو میبافیم. تمیزکاری اینا رو زیاد سخت نگیرید، چون بعدش توی کار مخصوصا اینا رو گرفته میشه و تمیزکاریش انجام میشه. خب برای اتصال موتیف هامون، چیدمان این اندازه موتیفمون به این شکل است. به نظر من بهترین نوع اتصال برای این کار، مخصوصا وقتی که قرار هست با یه رنگ دیگه بافت بزنید یا رنگ این موتیف هاتون تغییر میکنه، این هستش که به این صورت از این ابتدا شروع کنید، اتصال بدید عمودی، بعد بیاید افقی کار اتصال رو انجام بدید. من همون روش اتصالی رو که بارها ویدیوشو گذاشتم براتون به همون روش اتصال میدم با یه رنگ جدید که برای من رنگ توسی هست، اون رو ادامه میدم. خب من با این 2 تا موتیف ابتدا اتصال رو شروع میکنم. ببینید ما تعداد، حواستون باشه که هر اندازه که اگه خواستید مثلا موتیفاتون رو بزرگتر ببافید که حاشیه بزرگتری داشته باشه، تعداد این دونه هاتون باید مساوی با دونه های این یکی موتیف باشه. به این دقت داشته. خب ببینید همونطوری که گفتم به این صورت اتصال داده میشه. شکل موتیف 3 گوش رو دقت کنید که اشتباه اتصال ندید. خب به این صورت تعداد این دونه هاتون هم باید برابر با این موتیف باشه. یعنی یه وقتی شما اگه خواستید موتیف ها رو، حاشیه‌اش رو بزرگتر کنید که کارتون بزرگتر باشه، باید دونه های 2 تا موتیف توی یک اندازه قرار داشته باشه. به این صورت بافت رو شروع میکنم. ببینید ما اینجا 2 تا زنجیره داشتیم. از زنجیره دوم لوپ پشتی قلاب رو وارد میکنم. موتیف نیمه به همین صورت. ببینید اینجا ما 5 تا زنجیره زدیم که این 3 تاش به عنوان 1 پایه بلند بود، 2 تاش به عنوان زنجیره. من میام از روی زنجیره دوم لوپ پشتی به این صورت قلاب رو وارد میکنم و نخ میگیرم و اینجا یکی میکنم، 1 زنجیره میزنم و در ادامه از روی اولین پایه هر موتیف رو میگیرم. بله به این صورت موتیف رو و موتیف نیمه. 1 پایه بست میزنم. پایه بعدی ادامه میدم، 1 نخ میگیرم، 1 پایه بست. بست ها خیلی کشیده نباشه تا کار جمع نشه. به این صورت اون رو ادامه میدم. روی هر پایه 1 پایه بست میزنم تا برسم به انتهای کارم. ببینید به این صورت در میاد شکل بافت. اون رو ادامه میدم. خب ببینید من اینو تا انتها رفتم، میرسم به این زنجیره ها. به زنجیره ها که رسیدم، یه دونه زنجیره از موتیف کامل، 1 زنجیره از موتیف نیمه میگیرم، 1 پایه
بست اینجا میزنم. خب به این ترتیب من الان این قسمت رو اتصال دادم. حالا ما باید اتصالمون رو جوری بدیم که همزمان این دوتا رو هم با هم بگیریم. پس من میام اینجا دیگه زنجیره اینجا فعلا نمیزنم. موتیف زیری رو زنجیره دوم یک لوپش رو میگیرم. این موتیف گل هم زنجیره دوم یک لوپش رو میگیرم و به این صورت اتصال میدم اینجا و ادامه میدم. از روی اولین پایه بعدی شروع میکنم، از هر موتیف یک نخ میگیرم و به این شکل اون رو کامل میکنم. جایی هست که من بست زدم. ببینید الان شکل کارمون به این صورته. خب این رو الان به همین شکل گفته شده شما قسمت عمودی کار رو ادامه میدید. ببینید به این صورت یه دونه موتیف نیمه هم که میاد اینجا کنارش قرار میگیره. ببینید به این صورت قسمت عمودی بافت رو به این شکل ادامه میدیم و در ادامه یک موتیف گل، دو تا موتیف نیمه رو هم به همین صورت قسمت عمودیش رو به این شکل ابتدا کامل میکنید، بعد میایید قسمت افقی کار رو ادامه میدید. خب برای دورگیری بافتمون من با همون رنگ توسی میام نخ رو وصلش میکنم. حالا فرقی نمیکنه، از هر جایی که دوست داشتید وصل میکنید. یک زنجیره میزنم، همونجا میام یک پایه کوتاه میبافم. در فضای زنجیره‌ای دو پایه کوتاه میبافم و از روی اولین پایه شروع به بافت میکنم. روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه. نخهای اضافه رو هم حالا میتونید همراه کنید و اون رو پنهون کنید. به این صورت ادامه میدم روی هر پایه یک پایه کوتاه تا به این قسمت برسم. باز به قسمت گوشه که رسیدم توی این فضا دو تا پایه کوتاه میبافم. روی پایه‌ای که پایه اتصال هست یک پایه کوتاه هم اینجا میبافم و میام توی فضای بعدی، فضای زنجیره بعدی دو تا پایه کوتاه میبافم. دوستان میتونید 3 تا ببافید ولی به نظرم من اون یکی موتیف رو با 3 تا بافتم، ولی به نظرم 2 تا برای این کار کافی هستش. فضای بعد دو پایه کوتاه، فضای بعد دو پایه کوتاه و به همین ترتیب توی هر فضا 2 تا پایه کوتاه بافت میزنیم. به این قسمت مرکز کار هم که رسیدیم یک پایه کوتاه میبافیم. خب به این شکل و باز از این سمت ادامه میدیم. 2 پایه کوتاه، فضای بعد 2 پایه کوتاه و به همین صورت اون رو ادامه میدم. دیگه تکرار هستش. 2 پایه کوتاه، روی پایه اتصال هم یک پایه کوتاه میبافم. در فضای بعد 2 پایه کوتاه و باز از روی اولین پایه شروع به بافت پایه کوتاه میکنم. روی هر پایه یک پایه کوتاه بافت میزنم. دیگه این اضافه ها رو میتونید بعدش قیچی کنید. خب به این صورت اون رو کامل میکنم. به آخر رج که رسیدم بست زدم روی اولین پایه کوتاه. برای رج بعدی با همین رنگ 2 تا زنجیره میزنم معادل یک پایه متوسط و از پایه بعد شروع به بافت پایه متوسط میکنم و روی هر کدوم از پایه ها یک پایه متوسط میبافم. دور تا دور کار اون رو کاملش میکنم. میتونید با همین رنگ ادامه بدید یا همونطور که گفتم رنگ بندی کاملا سلیقه‌ای هستش. خب به این صورت این دور تا دور کارمون رو پایه متوسط میبافیم. خب برای شروع رج بعدی از همونجا که نخ رو بست زدم و قطع کردم نخ رنگ جدید رو وصلش میکنم اینجا و 3 تا زنجیره میزنم برابر با یک پایه بالا و پایه بعد
یک پایه بلند شد، 2 تا پایه بلند. روی پایه بعد میام 4 تا پایه بلند یک جا بافت میزنم، 3 و 4. روی اولین پایه بلند از این 4 تایی یک پایه بست میزنم و به این ترتیب یک پایه ذرتی بافتم. ادامه میدم روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند، پایه بعدیش 4 تا پایه بلند یک جا بافت میزنم، 3 و 4. بست روی اولین پایه بلند یک ذرتی، 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند می بافم. همین ترتیب این الگو رو ادامه میدم. پایه بعد یک پایه ذرتی، 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند و بعدی یک ذرتی. به این ترتیب اون رو کامل میکنم. برای شروع رج بعدی من با رنگ بعدی کار رو ادامه میدم. نخ رو وصل میکنم همون جایی که قطعش کردم، 2 تا زنجیر به عنوان یک پایه بلند میبافم، پایه متوسط، و از روی پایه بعد شروع به بافت میکنم. روی هر پایه یک پایه متوسط بافت میزنم. میتونید پایه کوتاه ببافید یا پایه بلند ببافید. به این صورت اون رو 2 تا دور بافتم، پایه متوسط میبافم و الگو رو تکرارش میکنم. به این صورت یک رج رو دوستان پایه متوسط ببافید. به این صورت رج بعدیش رو میایید یک رج ساده بافی میکنید و پایه کوتاه میبافید، درست مثل چیزی که اینجا بافته شده. یک رج رو پایه متوسط بافتم، رج بعدی رو اومدم پایه کوتاه به این صورت بافتم. پس این 2 رج رو به این شکل کامل میکنیم. خب ببینید دوستان، من یک رج رو با پایه متوسط بافتم، رج بعدی رو اومدم روی هر پایه یک پایه کوتاه همونطور که گفتم بافت زدم تا به انتهای رج برسم. توی پایان رج هم که رسیدم بست میزنم روی اولین پایه کوتاه، یک زنجیر نخ رو کاتش میکنم و میریم برای رج پایانیه. برای شروع رج بعدی و رج پایانی بافتمون همونجا که نخ رو قطع کردیم باز میایم نخ رو وصلش میکنیم و یک زنجیره میزنیم، همونجا یک پایه کوتاه میبافیم و ادامه میدیم. پایه بعد رها میشه، میام روی پایه بعد شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 2 3 4 5 و 6 یا 7 تا میتونید پایه بزنید. یک پایه رها میشه، بعدی یک پایه کوتاه میبافم، یک پایه رها، میام درون پایه بعد الگو رو تکرار میکنم، 6 تا پایه بلند میبافم. به این صورت ادامه میدم بافت رو. 4 5 و 6. یک پایه رها میشه، پایه بعد یک پایه کوتاه میبافم، یک پایه رها، پایه بعد بافت پایه بلند ها رو داریم و به همین ترتیب دور تا دور اون رو تکرار میکنم. خب دوستان، به این ترتیب من موتیف بسیار زیبا رو به اتمام رسوندم. یک اتو بخار خیلی سبک هم بهش دادم. امیدوارم که از بافت این آموزش زیبا هم لذت کافی رو برده باشید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.